با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ایسوس GL502 ویوای رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکن به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و شروع میکنم به باز کردن پیچ قاب کف دستگاه. رم این مدل دستگاه رم DDR4 هستش که در پایان این ویدیو نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا با استفاده از ابزار شروع میکنم به باز کردن قاب کف دستگاه. دقت کنید موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندین، چون باعث میشه که قابمون بشکنه. به این صورت. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رو من ابتدا سوکت باتری و مادربرد جدا میکنم به این صورت و با فشار دست زبونهای رمو آزاد میکنم و رمو از دستگاه جدا میکنم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدم و اونو به سمت پایین فشار میدم. من الان میتونم رم جدیدم رو جایگزین کنم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.